وزدني إيمانا من قلبي الحيران ناديت يا منان وأمرني بالغفران وزدني إيمانا ذنبي تعلاني للذل أردني ذنبي تعلاني. من از استاد سلیمانی عزیز میخوام که در آغاز برای ما اگر معرفی مختصری داشته باشند که اسما و صفات الله متعال یعنی چی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة والسلام علی رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. همونطور که شما هم اشاره فرمودید به آنچه که در برنامه‌های گذشته ما اشاره کردیم، مهمترین موضوعی رو که ما داشتیم درباره اون صحبت می‌کردیم بحث ایمان به الله متعال بود و معرفت و شناخت الله متعال که اصل و اساس دین هست و اصل و اساس ایمان هست. در باب شناخت الله متعال آنچه که بسیار مهم هست که ما الله متعال رو بشناسیم، اون گونه‌ای که حق شناخت الله متعال هست و هر آن چیزی که ما اشاره کردیم در برنامه‌های گذشته هم در آنچه که انحرافی که در منتسبین به منتسبین به معترفین به الله متعال، کسانی که اعتراف به وجود الله متعال هم داشتند اما الله متعال ایمان اونها رو نپذیرفت، اما الله متعال این اعتراف اونها رو به وجود خودش فقط و برخی از صفاتی که حتی به اون اعتقاد داشتن و برخی از ویژگی‌های الله متعال اون رو نپذیرفت. و ما می‌بینیم وقتی که اگر در قرآن کریم نگاه بکنیم، مثلا در پایان سوره مبارکه حج وقتی که الله متعال از مشرکین صحبت میکنه که اونها مشرک شدند و در آیه 73 که آیه مشهوری است که یا ایها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، مثالی زده شده گوش کنید، کسانی که غیر از الله تعالی به فریاد میخوانید اینها نمیتونن حتی یک مگسی رو خلق بکنن و اگر مگسی چیزی از اونها بگیره نمیتونن اون چیز رو باز پس بگیرن. ضعف الطالب والمطلوب. در ادامه الله متعال میفرماد ما قدر الله حق قدره، الله رو اونگونه که باید بشناسن نشناختند. همین مشابه همین محتوا رو ما در سوره مبارکه زمر آیه 67 باز داریم که میفرماد و ما قدر الله حق قدره، و الله رو اونگونه که شایسته شناختش هست نشناختند. همین رو باز در سوره انعام هم باز ما داریم که الله متعال میفرماد و ما قدر الله حق قدره، باز الله متعال میفرماد که اینها اونگونه‌ای که باید الله متعال رو بشناسن نشناختن. ما در باب شناخت الله متعال اشاره کردیم که از مهمترین اسبابی که برای شناخت الله متعال به ما کمک میکنه که مخلوقات الله متعال است و تفکر در مخلوقات الله متعال که در آیات مختلف قرآن کریم بهش اشاره شد، مثل آیه 190 سوره مبارکه آل عمران که الله متعال فرمود ان فی خلق السماوات والارض و اختلاف اللیل والنهار لآیات لأولی الالباب، در آفرینش آسمان ها و زمین و اختلاف شب و روز نشانه هایی است برای اهل خرد. و گفتیم که هر مخلوقی از الله متعال دلالت میکنه بر وجود الله متعال و بلکه دلالت میکنه بر صفاتی از صفات الله متعال و عظمت الله متعال. و اشاره کردیم به موضوع دومی که برای شناخت الله متعال بسیار مهم بود، موضوع افعال الله متعال که ما در این باب بسیار صحبت کردیم و به تفصیل دربارش صحبت نمودیم. اما موضوع مهم دیگری که برای شناخت الله متعال بسیار مهم هست، موضوعی است که مورد بحث ما و شماست امروز و من این مقدمه رو به خاطر این عرض می‌کنم که در قبل از تعریف اسما و صفات ما نیاز داریم به این موضوع که اصلا بفهمیم این چی هست، این موضوعی که ما داریم درباره‌اش صحبت می‌کنیم. بحث اسما و صفات الله متعال از اونجایی که ما برای شناخت الله متعال خود ذات الله متعال رو در دنیا نمی‌بینیم، گرچه در آخرت عقیده ما اهل سنت این است که ما در آخرت الله متعال رو می‌بینیم و اجماع است روی این عقیده بین اهل سنت به نصوص آیات قرآن کریم که در سوره قیامه و سوره های دیگه مثل مطففین بهش اشاره شده که ما الله متعال وجوه یومئذ ناظرة الی ربها ناظره، که روز صورت‌های بسیار شاد و خرم و سرسبز به سوی الله متعال نظاره کردن روز قیامت. این رو ما در دنیا ما نمی‌بینیم الله متعال رو. یعنی بهشتیان در قیامت می‌بینن، بهشتیان در قیامت الله متعال رو می‌بینن و شک نیست مؤمنین به الله متعال کسانی که وارد بهشت میشن الله متعال رو می‌بینن و اما ما در دنیا الله متعال رو نمی‌بینیم و برای شناخت یک ذات چند چیز لازم هست. یا ما باید اون ذات رو ببینیم، اون شی رو ببینیم و وقتی که می‌بینیم خود به خود ما با دیدنمون و بررسی کردنش ما میتونیم اون رو ببینیم. من الان مثلا
وقتی که من شما رو میبینم، شما من رو میبینید، من با یک نگاه کردم شما با یک نگاه کردن میتونید حداقل ظاهر من رو بشناسید و میتونید من رو تشخیص بدید و میتونید در تعامل و در رفتار بعد بیشتر آشنا بشید. اما درباره الله متعال اینطور نیست. ما نمیتونیم ذات الهی رو ببینیم در دنیا. به همین خاطر راه دوم رو ما پیش میگیریم. راه اول دیدن هست. راه دوم چیست؟ راه دوم آشنا شدن با صفات هست. درست. راه دوم آشنا شدن با اون ویژگی هاست. توصیفاتی رو ما رسول الله صلی الله علیه و سلم رو ندیدیم. بله. اما ایشون رو چگونه میشناسیم؟ از توصیفاتی که برای ما شده، از اوصافی که برای ما ذکر شده، چه اوصاف خلقی ایشون چه اوصاف خلقی ایشون. اما درباره الله متعال ما درباره ذات الله متعال صحبت نمی‌کنیم هرگز. و درباره ذات الله متعال تفکر نمی‌کنیم چون فراتر از درک ماست. ما نمیتونیم بعضی وقتها، ما درسته که عقل ما عقل داریم برای تفکر، اما عقل ما همه چیز رو درک نمی‌کنه. مثال خیلی ساده ترش، الان ما در دنیای خودمون در آسمان و کائنات وقتی نگاه میکنیم میگیم این دنیا لایتناهی است، یعنی پایانی نداره. این چطور؟ یعنی چی پایانی نداره؟ عقل برای این پاسخی نداره. همین الان عقل برای آن مقوله‌ای که ما او رو روح مینامیم و همه معترفیم که وقتی از بدن خارج میشه انسان میمیره و فرق بین مرده و زنده وجود این روح هست و اصل انسان هست، هنوز تعریف مشخص و معلومی نداره. چه برسه اون چیزی که ما الان باش درگیریم، یعنی اون چیزی که ما داریم باش زندگی میکنیم، چه برسه به آن چیزی که به هر حال با آن ذاتی که خالق آسمان ها و زمین است. و ما درباره ذات الله متعال هرگز تفکر نمی کنیم، چرا که خارج از درک و فهم ماست. یک دریایی رو ما نمیتونیم داخل یک لیوان آب جا بدیم و این عظیمتر از درک عقل ماست، چرا که ما مداخل عقل ما، حواس ما محدوده، بینایی ما محدوده، شنوایی ما محدوده. آنچه که عقل ما اینها رو میبینه، بینایی از، شنوایی است، این حس های ششگانه است که ما از این طریق باز عقل اینها رو تجزیه و تحلیل میکنه و درک میکنه. اما درباره الله متعال ما الله متعال رو با اسما و صفاتش میشناسیم. درست. اسما و صفات چی هست؟ الله متعال ما وقتی که صحبت از اسما و صفات الهی میکنیم، اسما همونجوری که ما از کلمه اسما جمع اسم هست و اسم همونجوری که مشخصه، ما در فارسی هم اسم رو اسم میگیم. درست. ما اسمی رو برای آنچه که الله متعال، نامهایی که الله متعال برای خودش در قرآن کریم و یا رسول الله صلی الله علیه و سلم به وحی الهی باز هم برای الله متعال در روایت ها برای ما ذکر کرده، این نام ها رو ما بهش میگیم اسماء الله متعال. درست. و صفاتی رو الله متعال در کتاب خودش و همچنین صفاتی رو الله متعال در روایت های رسول صلی الله علیه و سلم بر زبان رسول صلی الله علیه و سلم از خود ذکر فرموده که اینها رو ما به عنوان صفات الله متعال ذکر میکنیم. اسما و صفات الله متعال. وقتی صحبت از اسما و صفات میکنیم یعنی ویژگی ها و صفات و اسمایی که الله متعال برای خود ذکر کرده و ما از این طریق الله متعال رو میشناسیم. ما وقتی بخوایم الله متعال رو بشناسیم، بدون شک برای شناخت الله متعال بهترین وسیله و امن‌ترین وسیله و مطمئن‌ترین وسیله برای شناخت الله متعال. چرا میگم امن‌ترین وسیله و مطمئن‌ترین وسیله؟ چون موضوع شناخت الله متعال موضوع یک بحث، یک مجال بسیار حساس هست، یک مجالی است که نیاز به حساسیت و دقت در جزئیات داره. اینجوری نیست که هر کسی بیاد پیش خودش بشینه، چون گفتیم که بحث درک ذات الهی فراتر از عقل ماست. اگر مجال عقل در این میدان باز باشه درباره شناخت الله متعال و اسما و صفات الله متعال و هر جوری که ما دلمون خواست تصمیم بگیریم، اینجا دیگه ما به مشکل میخوریم. اینجاست که ما میبینیم که الله متعال هم در خود اسما و صفات وقتی که در آیه 180 سوره مبارکه اعراف ذکر فرمود ولله الاسماء الحسنى فدعوه بها، برای الله متعال اسما و صفات نیکویی است و بهترین اسمها رو داره و او رو به الله متعال رو با این صفات و اسما بخوانین. در ادامه چی فرمود؟ وذروا الذین یلحدون فی اسمائه، و ترک بکنید اون کسانی رو که الحاد کردن. الحاد یعنی به بیراه رفتن، از لحد گرفته شده. در قبر ما لحد رو چرا میگن لحد در قبر؟ وقتی که ما لحد میکنیم یک پهلو، یک گوشه است، یعنی یک گوشه ای از قبر ما میکنیم. الحاد یعنی به گوشه رفتن، به بیراه رفتن، یعنی خارج شدن از صراط المستقیم، یعنی خارج شدن از فهم و درک درست در موضوع اسماء و صفات. اسماء و صفات در یک تعبیر ساده تر، ما وقتی که صحبت از اسماء و صفات الله متعال میکنیم، ما اسما، هر نامی که الله متعال برای خود گذاشته که این نام ها البته باز برای خودش یک ویژگی هایی داره. نام های الله متعال نام های صرف، یک نام بدون معنا، یک نام جامد نیست.
این یک نامی که همینجوری گذاشتن دیگه، یک چیزی ما مثلا یک شعری یک اسم میذاریمش. اسماء الله متعال اسماء الحسنا است. در آیات مختلف این تعبیر رو ما در قرآن کریم میبینیم که له الاسماء الحسنا ولله الاسماء الحسنا فله الاسماء الحسنا، با تعبیر مختلف. اسماء الحسنا اسم تفصیل هست و الف و لامی که بر سرش اومده باز تعریفش رو بیشتر و بیشتر میکنه. یعنی اون اسمهایی که در اوج خوبی است، در اوج کمال مطلق است، در اوج نیکویی است. نامهایی که برای الله متعال انتخاب شده و خود الله متعال برای خود نامهایی که ذکر کرده و فرموده برای ما، این نامها هر کدومشون در اوج هستند، در اوج کمال. هر نام متضمن یک صفتی است. هر نامی یک صفتی رو داره، یک مقتضیاتی داره، یک موجباتی داره، یک افعالی از اون ما میبینیم و مشاهده میکنیم که اون صفت دلالت میکنه بر اون فعل، که همه اینها در اوج کمال هست. نامهای الله متعال همشون حسناست، یعنی اوج کماله، یعنی هیچ نقصی در اون نیست، یعنی هیچ ضعفی در اون نیست و هیچ گونه کوتاهی در این اسما نیست. اینها وقتی که صحبت از نامهای الله متعال میکنیم یعنی الله متعال نامهای کامل و مطلقی برای خود ذکر فرموده که هر نام متضمن یک صفتی است و صفاتی رو الله متعال برای خود ذکر نموده که دربارش به تفصیل بیشتر صحبت خواهیم کرد. و ما از این طریق، ما وقتی الله متعال خودش رو معرفی کرده برای ما در قرآن و سنت مطمئن ترین راه و بهترین راه برای ما برای شناخت الله متعال این هست که ما میریم به سراغ قرآن، بعد روایت های صحیح رسول صلی الله علیه و سلم میبینیم که خود الله متعال چطور معرفی کرده خودش رو برای ما، چه اسمهایی برای خودش استفاده کرده، چه صفاتی برای خودش استفاده کرده. و یا رسول الله صلی الله علیه و سلم در آنچه که ثابت است از رسول صلی الله علیه و سلم، آنچه که و ما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، وحی می شده به ایشون از هوا و هوس خود نگفتن درباره الله متعال. ما در این باب میایم و در این باب ما مقوله صحبت ما وقتی که از اسما و صفات صحبت میکنیم یعنی نامها و صفاتی که الله متعال و رسول الله صلی الله علیه و سلم در روایت‌های صحیح که ثابت شده است برای الله متعال ذکر فرمودن. و ما از این طریق هدف چیست؟ شناخت بیشتر الله متعال است. هدف تقرب به الله متعال است و یک عالمی است، یک دنیایی است که الله متعال برای ما قرار داده و متاسفانه خیلی از ماها از این مقوله بزرگ توحیدی، از این ثروت عظیم، از این مجال علمی عظیم، از این بحر معرفت غافلیم یا کوتاهی کردیم. حتی شاید برای ما خیلی از ما تازگی داره اصلا موضوع اسماء و صفات الله متعال. ما قبول داریم خدا هست، الله هست، چند تا صفاتش رو هم بلدیم، اما اینکه واقعا حق مطلب رو اونجوری که الله متعال فرموده و ما قدر الله حق قدر، الله متعال گله میکنه از بندگانش که اونگونه‌ای که شایسته الله متعال است او رو نشناختن. در باب اسماء و صفات ان شاء الله ما این موضوع رو ادامه خواهیم داد و مراد ما از این اسماء و صفات این موضوع است. من قلبي الحيران ناديت يا منان وغمرني بالغفران وزدني إيمانا. من قلبي الحيران ناديت يا منان وغمرني بالغفران وزدني إيمانا. ذنبي تعلاني للذل أرداني، ذنبي تعلاني